همه سروران گرامی که به این مناسبت سوگواری و دعا و ارتباط با خانواده سایی و مادر جناب آقای سعید آقا دور هم جمع شدیم. برنامه ای رو جهت هدیه به روح این بزرگوار آغاز میکنیم. انشاءالله که نتیجه صحبت‌ها و این ذکرها و مجلسی که داریم روح اون بزرگوار رو که از این تاریکی این دنیا در آمده و از پرده های غفلت دیگر از جلوی چشم او برداشته شده و حقایق این جهان هستی را جور دیگری که ما میبینیم او میبینه، انشاءالله که روح او شاد بشه که ما هم با اون جهانی که او میبینه الان بتونیم خودمون رو بیشتر مأنوس کنیم و بیشتر با او خوب بگیریم. یک عادت خوبی که همه ما مسلمان ها داریم و بالاخص ما هم ایرانی ها این هستش که همدردی همدیگر رو و در مراسم شادی و در مراسم سود هم شاد هم باشیم و هم غمخوار هم باشیم. به هر حال این از انسانیت همه ما سرچشمه میگیره و بالاخص در این دیار غریبی که الان همه ما جمع شدیم یک خانواده بزرگی را اینجا تشکیل دادیم که ممکنه که از طریق خونی و هم ارتباط نداشته باشیم، اما از طریق انسانی، از طریق فرهنگی هم مملکت بودن، دین و آیینی که بهش معتقد هستیم فامیل هم دیگه شدیم. و وقتی که یکی از عزیزان ما چه در اینجا و چه در ایران از دنیا میرن